خوش اومدید به یکی از ولاگ‌های جدید دیگه. یه ولاگ سفر دیگه داریم به سبک قدیمی. اگه گفتی قراره کجا بریم؟ واقعا اینجا رو تو نمیدونین کجاست؟ اینزبورگه. آره ما الان توی اینزبورگیم و قراره کجا بریم؟ ما الان توی اینزبورگیم، قراره کجا بریم؟ مهران. قراره بریم تو مهران. البته داخل مهران چرا واقعا میشه رفت داخل مهران دیگه. آقا ما قراره بریم داخل مهران، ولی مهران نه که اینجا وایساده، بلکه داخل شهر مهران. ببین برای رسیدن به شهر مهران ما بعد از تمام کوههای آلپ رد بشیم و یه طبیعتی میخوام بهت نشون بدم، آره که تو زندگیت ندیدی. مهران همیشه خوشگلن. بریم برای سفر. لیتس گو. البته قبلش بعد این لگن رو بزنیم توی شارژ. آقا قبل از اینکه راه بیفتیم ما اینجا یه دونه مرکز خرید دیدیم و گفتیم که بریم یه سر بزنیم. تو این تایم ماشین داره شارژ میشه. گشنته؟ خیلی. طرفای ظهر اصلا هم خیلی گشنه شه. آقا بریم این مرکز خرید زیبا رو ببینیم و اگر هم رستوران چیزی بخوریم. ببین چمدون آورده. ببین ما الان می‌خوایم بریم مسافرت. اولین چیزم که بهمون نشون میده چمدونه. ولی میگه بهشون دست نزنید، فقط بخرید. اینا فقط دنبال مشتری ان، سیاست دارن. لیوان نمیخوای؟ خانم‌ها خرید میرن معمولا همیشه وسیله آشپزخونه میگیرن دیگه. من فقط غذا میگیرم. این پایینش یه دونه حالت باره، میشه اونجا رفت شون گوشیدنی خورد. ولی ما گوشتمونه. ما از اون غذا میخوایم که تو 3 تا بشقاب میارن. من از این غذای گرون چوسی نمیخوام. یه ذره نگاه کن این قطع میریزن توی بشقاب میگن 5 یورو. ما از این چی میگن؟ مثلا برنج سنونه میخوام. برنج خورش که سنونه. آره مثلا تو نون بذاره. زرش پلو سنونه. اوه من چه خیلی اصلا دست گذاشت رو نقطه ضعف. اصلا کار درست نبود. دست گذاشت رو نقطه ضعف. خرید با اصل خانم آخر سال ختم میشه به همچین مغازه‌ای توی کشور غریب. خب الان گیر داده میگه بیا از اینا بخریم. اینو من کجای دلم الان بذارم ببریمش خونه. قیمتش ولی خوبه بچه‌ها. مثلا این که من روشم 700 یورو پولشه. تازه آف خورده شده 700 تا. قیمتش خوبه. خب منظورم اینه که این صندلی‌ها مثلا جنس خوبشون معمولا قیمتاشون همین قدراست. این ارزان‌تر گیرتون نمیاد ولی چقدرم خوشگله. این به نظرم حتی از اینم خوشگل‌تره. خیلی باحاله ولی جا نداریم که بخریمش. آقا این سگو می‌بینید بچه‌ها؟ این سگه قیمتش 3000 یورو. 3000 یورو بابت یه سگ اینجوری. ولی قشنگه. این دیگه بعد واقعا خونت قصر باشه اینو بتونی بذاری. خونه ما جا برای این داره. این چنده؟ این آف خورده شده 100 یورو. آقا متاسفانه ما چیزی پیدا نکردیم برای خرید. رستوران هم نبود. ولی من عاشق این شهرم. هر طرف این شهر رو نگاه کنید کوه هست. این کوه الان توی دوربین خیلی کوتاه به نظر میرسه ولی اصلا اینجا من نمیدونم چرا لنز دوربین کوتاهش میکنه. قبول داری؟ میتونم نگاه کن. اطراف این شهر کلا کوه و دریاچه‌های شفاف و زیبا. میدونین چه شهریه؟ این دقیقاً همون شهریه که توی ویدیوی 24 ساعت توی تسلا که گیمینگش هم کردم من از این شهر رد شدم. بعد همونجا به اصلا گفتم یه روز میارم اینجا رو ببینی. خیلی باحال بود. من خیلی دوستش داشتم. همه جاهایی که رفتیم قشنگ بوده. دیگه ببین عزیزم با من اومدی بیرون. چی فکر کردی خودش؟ با من اومد یه دنیا دیده، یه جهان دیده، یه جهانگرد. خواهش من واقعا کانال ما از این تبدیل کنم به جهانگردی با مهران امکی. نظراتتون چیه؟ این کار انجام بدیم؟ آقا ماشین ما هم تقریبا شارژ شد. عزیزم بیا در برات باز کردم. بفرما. تو زندگیم بار دوم سوم که در برای یکی باز میکنم. چرا الکی میگی؟ به خدا هم اینجوریه. من کی برات در باز کردم؟ همیشه. ولی الانم می‌خواستم شارژ ماشین رو ببینم. اوکی. آقا شارژ ماشین 49% و سرعت شارژر اینجا خیلی پایینه. آقا جون تسلای مدل X می‌خواستم یه بگیرم ازش ولی پشیمون شدم. ماشین رو از شارژ در بیاریم، بریم با ماشین تو شهر بگردیم، یه جایی خفن پیدا کنیم، یه جایی باحال، یه غذای خوشمزه بخوریم و بعدش بریم برای شروع مسافرتمون. پیش به سوی یک ماجراجویی خفن و البته فوق‌العاده زیبا. تا شهر مهران کلی راه در پیش داریم اما مسیرمون اونقدر طبیعت خیره کننده‌ای داره که واقعا آدم لذت میبره. وقتی که از زیبایی این شهر دارم براتون صحبت میکنم بچه‌ها نگاه، مثلا الان توی خیابونیم، بعد ویدیو جلوی من یه کوهه، بعد این بالاش هم ابره، این کوه هنوز ادامه داره، بعد برو خونه هم هستون بالا، ولی این ابر جلوشو گرفته و این بالا رو نمیشه دید. خیلی باحاله. مثلا آدم حال میکنه یه همچین چیزی میبینه. شهر اینزبورگ یه شهر قدیمیه که یه جوری پایتخت ورزش‌های زمستون است، چون که وسط رشته کوههای آلپه و اینا زمستون که میشه این چه میدونن این پولدار و مولدار این میان اسکی بازی میکنن، این میان ورزش‌های زمستونه بازی میکنن، میرن چه میدونن میرن بالا کوه تو زمستون. بیکارن دیگه واسه همین قطب ورزش‌های زمستونی اروپا حساب میشه. جان ما داریم به این کوه نزدیک میشیم، منم هی دارم بیشتر و بیشتر حال میکنم. ببین چقدر خفنه. یه روز یه کاری کنیم، یه روز مثلا یه خونه بگیریم دقیقاً بالای این کوه اینجا، مثلا این بشه خونه ما.
خب با این حرفی که عسل زد یعنی حسابی گرسنه است، پس با تمام سرعت بریم سمت یک کافه. البته تا قبل از اینکه دخلمو نیورده ما بالاخره یه جای خیلی خفن پیدا کردیم، یه جای باحال توی مرکز شهر. و ببین ساختمانای روبرو رو می‌بینی چقدر قشنگن، انگار نقاشیه بچا، دونه بدونه. آره پشتش هم کوه، نگاه اینا رو مثلا دونه بدونه کنار هم گذاشتن. و جایی که می‌خوایم بریم اینجاست. ببین از اون جایی که نه من مطمئنم مثلا چی دوست دارم بخورم نه تو، اینجا همه چیز هست. آقا بریم. درم به اسم خدا باز شد. قدرت منو می‌بینی؟ حالش رو ببر. نونوایی اتریشی بچه اینجوریه. نونوایی اینا زمین تا آسمون با نونوایی تو ایران فرق داره. خب آقا ما بالاخره با هزار بدبختی خانم رو راضی کردیم، آوردیمش این رستوران سلطانز. من یک کاپوچینو سفارش دادم، آبم همینجوری مجانی برامون آوردن، اصلا هم نوشابه و منتظر غذاییم. وای این کوه چقدر بلنده، عجبا. خیلی برام من جالبه، یه عده مثلا اومدن بالای کوه اولی خونه درست کردن، بعد پشت سرش اون کوه دومی است، ولی بالا اون کوه دیگه اصلا خونه نیست، قشنگ رفته زیر آب. بعد این بغل هم یه دریاچه است، ولی آب دریاچه‌اش خیلی کثیفه. حالا بعد از اینکه غذامون رو خوریم بهتون نشون میدم. آقا بالاخره غذای ما اومد بچا. من یه فلافل سفارش دادم، عسل آدانا کباب آدانا کباب. آفرین آدانا کباب. بعد فلافل فروشی توی ایران بچا، این فلافله با ما در اومد 16 یورو و 3 تا سس مختلف توشه، یه ذره سالاد، 4 تا قرص فلافل به علاوه یه ذره نون. حتی نوناشون هم اینجوریه قشنگ، مثلا میشه با نصف یا یه چهارم نون سنگک. 16 یورو پول این شد. یعنی به خدا از ایران پاشید بیاد اروپا فلافل بفروشید. نون تو فلافله. من بهتون بیزنس تیپ میدم برای سال 2028. نون تو فلافله. پاشید بیاد اینجا. تازه حداقل فلافلای ایران هم خوشمزه بود، فلافل اینجا اصلا خوشمزه نیست. دلتون نخواد ما این غذامون رو بخوریم. خب آقا ما غذامون هم خوردیم. وای یا خدا اومدیم اینجا. چقدر دو شاخه سوار داره این شهر. غذاش چطوری بود به نظرت؟ بود، ولی من شماره 4 رو بهش میدم. من بهش 5 میدم. فقط یه دونه تو سالاد من 2 تا دونه پشه کوچیک بود که اون پشه هم خوشمزه بودن، این من خوردم مشکلی نداشتم باشون. آقا رودخونه این شهر، ببین من کلا راجع به تمیز آب اینجا صحبت کردم ولی امروز کلا ضایع میشم. ببین چرا رودخونه رو ببین چقدر اینجا کثیفه. وای خدایا من عاشق این کوام. ابرا ردیفی از اینجا اومدن رد شدن تا سمت چپ. چقدر خوشگله خداییش. آقا من میدونم زیاد توضیح دادم راجع به کوه اینا، ولی من عاشق این طبیعتم، عاشق این کوه. یه بار دیگه نگاهشون کنم دلم براشون تنگ میشه، خیلی خوشگلن. آخه به خاطر اینکه جایی که ما هستیم همچین واقعا طبیعتی نداره. آره. به خاطر این برام خیلی جذابه. ولی کسایی که اینجا زندگی میکنن فکر کنم برای اینا تا الان دیگه عادی شده دیگه، فکر نکنم براشون چیز جذابی باشه. آقا بگذاریم الان قراره که بریم به سمت شهر مهران و یه 2 ساعت توی راهیم. امیدوارم وقتی که میرسیم هوا دیگه تاریک نشده باشه، ولی خب توی مسیر خیلی قشنگه. ما از کوههای آلپ هم رد میشیم، خیلی مسیر باحالی داره و هر جایی هم که تونستیم نگه می‌داریم و فیلم میگیریم. لیتس گو. ماشین ما هم دقیقاً توی این پارکینگه، پیش به سوی رشته کوههای آلپ. ولی قبلش باید بلیط تهیه کنیم و اون رو کلی با خودمون ببریم تا فروش کنیم توی عوارضی بعدی. ما عوارضی اتوبان اتریش به ایتالیا هم دادیم و قیمتش شد 12 یورو. آقا من نمیدونم بچه‌ها عوارضی الان تو ایران چقدره. من یادمه تو ایران مسافرت زیاد میرفتیم، البته زیاد که نه، سالی یه بار میرفتیم شمال. من نمیدونم از جنوب کشور شمال، نمیدونم سالی یه بار زیاد از یا نه. بعد اونجا هم عوارضی میدادیم، ولی حتما برام میرسید که توی ایران عوارضی الان قیمتشون چقدر شده. آخرین باری که من یادمه فکر کنم هولوش 400 تومن بود، اونم تقریبا 12 سال پیش. بچه‌ها ما قراره که بریم به سمت شهر مهران که توی ایتالیا هستش. اینجا مرزمونه. قشنگ خط سفیدی که اینجا می‌بینید این مرز اتریش به ایتالیا است و از اینجا بعد دیگه ما وارد ایتالیا میشیم. لیتس گو. از کشور اتریش میزنیم بیرون. تا حالا ایتالیا رفتیم؟ من رفتم، هیچ تفاوتی با اتریش نداره ولی اتریش تمیز داره. آره ولی لب مرز همه کشورها مثل من، همشون توی کوههای آلپن، همشون هم مثل من. جان زمت چپو جان چقدر قشنگه. بچه‌ها نگاه کنید عسل همش من ویدیو یوتیوب میگیرم، عسل استوری اینستاگرام. الان دلم همش یه کافه کرده. تو چی؟ چای یا کافه الان؟ من کافه، البته همون کاپوچینو، همون هوای خودمون، ولی من دیگه چوسی شده کافه چوسی میبینیش پشت سرم هم دارن ابر میبینم. نگاه کنید، یعنی ما همین الان هم بالا کویم که پشت سر من اینجا ابره. چاکرم
آقا بریم برای ادامه مسیر و لذت این جاده رو ببریم. به آقا اینجا رو ببینید بچه‌ها، چقدر قشنگه. ما الان داریم میریم وارد ابرا میشیم. چقدر خوشگله اینجا. ببین بهت میگم ما الان خودمون بالا کوهیم. بعد این کوهایی که الان داریم میبینیم اینا مثلا میگن چی میگن؟ دست بالا دست دیگه. اینا هنوز از اونجایی که ما هستیم بالاتر، واسه همین داریم میبینیمشون. همین الان ما تو ابراهیم با ماشین جون. اون کوه هم بالاش پر از برف. الان دوست دارم برم بالا اون کوه. واقعا خوشحال کسایی که اینجا زندگی میکنن. واقعا خوشحالشون. و به به آقا، اینم از مرز اتریش ایتالیا. بچه‌ها این خطی که اینجا می‌بینید خط مرزیه. زینا پلیس هم وایساده. نه پلیس این استاده. ایتالیا. ما وارد ایتالیا شدیم. آقا ما وارد ایتالیا شدیم. هنوزم که من یه قهوه نتونستم پیدا کنم بگیرم بخورم. ببین داشتم به این فکر می‌کردم که خوش به حال سربازای مرزی چه حالی می‌کنن واقعا. توی طبیعت اینجوری بعد پولم گیرشون میاد. خب پلیسن دیگه. و واسه خودشون میان چیکار می‌کنن؟ مثلا پلیسن میان ماشین چک می‌کنن. اینجا نه شوتی سواری است، نه خلافکار زیادی است. هیچ. اصلا کاری هم ندارن. مرزم چک نمی‌کنن معمولا. فقط از منظره لذت می‌برن و روزشون رو سر می‌کنن. از اینجا بعد دیگه این کوه همش مال ایتالیاست. کوه‌های ایتالیایی. A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out. خب آقا شارژ ماشین رسید به 29%. ما الان اومدیم ماشین رو شارژ کنیم. بعد من 1 ثانیه پنجره رو بردم پایین. نگاه کنید در من چی شد، یعنی در ماشین چی شد، خیس شد. اصلا جوری داره بارون میاد که انگار خدا میخواد همه چیزو بشوره و ببره. و تو این هوا الان من باید پیاده بشم، ماشین رو بزنم توی شارژ. این بده. فقط جان من امیدوارم که سایبون باشه برای شارژره. نه لعنتی سایبون هم نداره. اوکی بچه بیا، پمپ بنزین سایبون داره ولی ماشین رو میخوام بذارم توی برق سایبون نداره. اسکولا یه سایبون نذاشتن. وای دستشون در نکنه. آقا اینجا سایبون نداره، اینجا ولی سایبون داره. ایول. خب نه الان چه دارم فکر می‌کنم اون قدرم اسکول نیستم. دستشون در نکنه. خدای شانس آوردی. آقا دوستایی که فکر می‌کردن من الان پیاده میشم و خیس میشم، چشماتون بسوزه. من اصلا خیس نمیشم. راحت پیاده میشیم، ماشین اینجوری می‌ذاریم توی شارژ و زیر این بارون خیس نمیشیم. یعنی اگه من الان زیر این بارون خیس می‌شدم، قشنگ دیگه امروز نیاز به حمام نداشتم دیگه تمام میشه. اینجا هم یه چند تا دست اتومات هست، ببینیم چی دارن. ولی همش تجهیزات برای داخل ماشین، نه چیز خاصی ندارن. اینجا چی داره؟ اینجا فقط اسنک داره، اسنک و نوشیدنی گرم ندارن. و اگه نوشیدنی گرم میخوام بعد برم پمپ بنزین. از اینجا تا پمپ بنزینم 100% 3 بار شسته میشم. آقا دستشویی رفتن تو هوای بارونی اینجوریه. ولی خدایش حال میده. آقا ما الان سمت چپ ما شهر بریکسن توی ایتالیا است. اینا الان یه پمپ بنزین ایتالیاییه. الان اولین باره که امروز توی پمپ بنزین ایتالیایی نگه داشتیم. بریم دستشویی. توالت ایتالیایی بچا به دستشویی میگن توالت. بعدش داریم به این فکر میکنیم که دیگه فردا با مسیرمون ادامه بدیم، چون امروز خیلی بارونه و هیچ جا رو نمیشه دید. اصلا همه جا مهیه. یه پمپ بنزین بغلم ولی ورودیش نمیدونم کجاست. ولی هم کافه داره هم مونستر. ردبول اینا نمیخوای؟ هیچی؟ منم هیچی نمیگیرم بچه‌ها. اصلا چیزی نگیره. منم چیزی نمیگیرم. لیتس گو. بریم الان بعد از تقریبا 2 ساعت رانندگی تو دل این طبیعت بی‌نظیر تصمیم گرفتیم بریم پمپ بنزین و یه چیز کوچیک بگیریم و بخوریم. خب آقا ما تصمیممون رو گرفتیم. با من 1 ساعت داشتم ویدیو می‌کشیدم سمت راست. بعد نگوین کشویی نیست. بچه‌ها اینو ما می‌خوایم بگیریم. 5 یورو پولشه. یعنی 4.99 سنت. الان این ساندویچ با چیه اصلا معلوم نیست. پاگتولیا چیه؟ What the fuck؟ ساندویچ پاگتولیا چیه؟ این چیه؟ شاید عجیبه، شاید زشته. خب بچه‌ها ما یه بسته نونم خریدیم 4 یورو. دیگه اینم برداشتیم دیگه. به جا
و کلی چیپس هم گرفتیم. اینم از پاپ مهربان، کتاباش همه جا ایتالیا هست. پمپ بنزین چون دیگه هوا حسابی تاریک شده بود تصمیم گرفتیم یه جا بخوابیم. پس تسلا رو آماده کردیم و همه وسایلامون رو گذاشتیم سر جاش. تا اومدیم بریم توی ماشین برای استراحت یه چیز خورد به مشاممون. اینجا یه ذره بو میاد و دلیل بوها یا کنید اینا بچا این یه کامیون اینجا خب اینجا نگه داشته و خوک داره جابجا میکنه دهن سرویس. خوک آقا خوک من تا حالا از نزدیک درست نمیدونم چی بهشون میگم که نگاه کنم. خوک نمیدونم به صدا پرنده جواب میده. دماغش معلوم شد. من یاد دماغ یه بنده خدای انداخت. ولی بچه خیلی بالان یه گله خوک این داخله ما کامیونه. بعد رانندش هم داره اینجا استراحت میکنه. معمولا تمام این کامیونه که این پشتم هستن همه دارن اینجا استراحت میکنن. بعد این بوی خوکا یه ذره داشت میومد. من راست چپ اون نگاه گفتم با دفاع چرا اینجا اصلا تر صدا میاد. بعد اون کامیونه که نگاه کردم خطی کردم دیدم چند تا خوک اون توه. واسه همین بود که بو میومد. ولی خب فعلا سرتون ما داخل این ماشین که بریم دیگه هیچ بویی نمیاد. درسته؟ یس. بچه‌ها تخت خواب ما هم آماده است برای امشب. ما که دیگه نرسیدیم به شهر مهران، هتل هم دیگه نتونستیم بگیریم. الان یه جا چه می‌دونم تو ایتالیا وسط اتوبانیم، ولی خدا رو شکر تخت خواب ما همیشه همراهمونه و بریم یه ذره چه می‌دونم یه شام کوچولو بخوریم، بعدش راحت بخوایم تا فردا صبح بریم برای ادامه مسیر، ادامه سفر و تمام زیبایی‌های شهر مهران رو بهتون قرار نشون بدم. اطرافمون پر از کامیون بود و راننده هاشون همه توی ماشیناشون خواب بودن و یه آرامش عجیب توی این فضا حس میشد. صبحتون بخیر. آقا یه خبر خوب با یه خبر بد. خبر خوب اینه که ما دیشب خیلی راحت خوابیدیم. اصلا الان داره آماده میشه. و خبر بد اینه که من اینجا یه صندلی کمپینگ گذاشته بودم که دیشب دزدیدنش. متاسفانه دزدیدنش. ولی فدا سرتون. هوا همچنان بارونیه. بارون شدید داره میاد. این از وضعیت ماشین. بیا. دیشب تا صبح بچا بارون شدید داشت میزد. یعنی الان این بارونی که اینجا میبینید تازه نسبت به بارونی که دیشب میزد خیلی بهتره. و منم الان تو بارون منتظر اصلا داخل خیلی راحت داره موهاشو شونه میکنه. بیا بریم. گشنمه. بچه‌ها بعد بریم صبحونه بخوریم. من خیلی گشنمم. به آقا این رستوران الان شد. البته رستوران نه، این مغازه الان شد مغازه. نگاه بچه‌ها چون که صبح اومدن این بوفه جلو رو پر کردن. چقدرم ایتالیا دارن حرف میزنن. اسکو مگه من میتونم اون زمینو بشور؟ چرا نشستی؟ این میگه بابا من نبودم، شیفت من تازه شروع شده. من نمیدونم چی بگیریم. این چیه؟ این پنیر با یه ذره سس و فکر کنم ماهی چیزیه. آره این باحاله. بچه‌ها خیلی زایه است. امروز ظهر ولی نهارمون پیتزاست. می‌خوام تست کنیم پیتزای ایتالیایی بهتره یا پیتزای ایرانی. پیتزای ایتالیایی اورجینال. من میگم بریم تست کنیم ولی منم بیشتر رو ایرانیام. خب آقا ما خریدامون رو انجام دادیم. ببینید این صبحونه عسله. یه دونه کوبسانت با نوتلا، بعد دو تا کاپوچینو اینو گرفتیم، یه ساندویچ مرغ گرفتیم و نوشابه هم حتی گرفتیم چون که آف کوردون همینجوری بهمون داد روی منو بود و الان ایشون بعد کاپوچینو ما رو بزنه. کاپوچینو منو بزن که گشنمه. من این لیوانا اینجوری میبینم خیلی حال میکنم. این حسی خوبی بهم دست میده. آقا اینم از ساندویچی که من گرفتم. به نظر شما صبحونه من بهتره یا صبحونه عسل؟ نمیدونم مرغ یا نه، مطمئن نیستم. خب من تفاوتش نمیتونم بگم. مرغ. آره. ولی خدایش بد نیست، خوشمزه است. عالیه. بچه‌ها من حال کردم باش. بعد الان کافه هامون هم میرسه. دیگه صبحونه تکمیلی می‌خوریم و صبحونه پمپ بنزین بهش میگن دیگه. اینجور چیزا رو تو پمپ بنزین می‌تونی بخری فقط. خب آقا اینم از کاپوچینوی ما، کاپوچینوی اورجینال چی میگن؟ ایتالیایی. نگاه کنید. اورجینال ایتالیایی اینجوری میذارن جلو. کافی که ما پیش چی میگم محمد و بچهای ماکسیم خوردیم، اونا خودش یه دیزاین و استایل خیلی خفن‌تری داشتن. خیلی. ولی بریم کاپوچینو بزنیم ببرن و روزمون رو دیگه شروع کنیم. بارون که پرت نمیشه لامصب. وای خود سرمو. بچه‌ها کوه از اینجا معلومه چقدر خوشگله. اصلا چرا کافتو نخوردی؟ مزه خاک میده. یه مزه خاک میده. بذار من تست کنم بچه‌ها. اصلا واقعا نخورده کاپوچینو. میگه نمیخوام. ببین یه تلخی نمیدونم چی بگم. یه مزه عجیبی داره. آره ولی برای من خوبه. برای من بد نیست. خدایش برای من مزهش کاملا فرق داره. انگار یه ذره یه جوری یه طور دیگه است. بعد اصلا متفاوت کاپوچینوهاشون. این بود از کافه ایتالیایی. نمیگن کاپوچینو برام ایتالیا، چرا کافه برام ایتالیا بخورم. اینم از ایتالیاییش.
خود ایتالیا بهتره 100%. میریم اونم امروز براتون تست میکنیم. آقا بدون معطلی بریم که برسیم به شهر مهران. آقا یه توضیح کوچیک از دیشب تا همین الان قبل از اینکه ما از خواب پاشیم منتظر بودیم تا بارون بند نیومد. همین الان که ما میخوایم راه بیافتیم بارون بند اومد، اصلا انگار آفتاب میخواد بزنه بیرون. خیلی هم عالی. آره بعد اینجا جایی که ما دیشب خوابیدیم خداییش خیلی باصفاست. من که خیلی حال کردم، مخصوصا این سنگای رو این کوه چقدر قشنگه. خیلی باحال بود. ببین ابرا چقدر به ما نزدیکن، اون روبرو رو ببین اصلا خیلی به ما نزدیکن، خیلی حال میده. لطفاً قاشق هم بذاریم اینجا. تو در اصل همیشه خوردنی هست، سر خوردنیه. تو در من همش رسید و حبس خرید و اینجور چیزاست. ما تو مسیر دوباره خوردیم به یه دونه از این چی میگم، یه دونه از این عوارض بگیره. آره عوارض بگیره. بعد این من همه رو فیلم نگیرم ولی این عوارض فکر کنم چهارمیه و هر سری هم 3-4 یورو پولش میشه. 3-4 یورو پول عوارض میدیم واسه اینکه یه همچین اتوبانای استفاده کنیم. به نظر من خیلی اوکیه، منصفه نه؟ چون واقعا اتوباناش هم خوبه، همه جا پارکینگ داره. آخ جون تابلو رو مهران داریم میریم دقیقاً به همین سمت، به سمت شهر مهران، ولی هی نداره. بچه از این به بعد منم صدا بزنید مهران نگید مهران. خودش دارم میرم سمت شهری که اسم منه، یعنی آره اون شهر هم اسم منه، یعنی من هم اسم اون شهر اصلا نیست. زهر ما رو من ایتالیایی نمیفهمم، من زبان فارسی هم به زور میفهمم. هیرو رو اشتباه دارم میگم. تو داری با من یا 1 یورو 40 سنت شد. اوکی کارت زدیم. ای بابا میگه آها به به، ای بابا گوشی ما افتاد. خب آقا 1 یورو 40 سنت شد، پرداختش کردیم و الان بریم به سمت مهران. جان یه قلعه بالا این چیز هست، بالا اون کوه هست. اوکی تابلو مهرانو اینجاست. آره درست اومدیم خدا رو شکر. من اینجا اگه اشتباه برم بچا دوباره بعد عوارض بدی، بعد خیلی دهن سرویسی داره. یعنی یه اتوبان اشتباه بری قشنگ 20 کیلومتر بعد بریم به سمت جلو و اونجا تازه میتونی دور بزنی. واسه من خیلی درس داره و حواسم باشه. آخ جون بچا اینم از خاله جان جد قشنگه. تا حالا کوه با سوراخی بودیم، الان ما تو سوراخ یه کوهی. به به پیش به سوی مهران. یس شهر زیبای مهران، هم اسم خودم شهر خودمه. برم محل شناسامو تغییر بدم، برم بذارم اینجا. من توی این شهر زندگی خیابون رو میبندم، چارا رو میبندم. فکر کنم با این طرز فکری که از شهرم یعنی مهران دارم نرسیده به شهر از ایتالیا بیرون اون کنم. من یه سوال دارم ازتون. بعضی از این خونه‌ها سمت راستمون بچه‌ها خونه‌شون بالای کوهه، خب این سمت‌ها. بعد برای من سواله که مثلا ماشین رو هم نیستا، یعنی بالا خونه‌اش بالا کوه ماشین رو هم نیست. برای من سواله که اینا چجوری مثلا میرن خرید، چجوری وسیله جابجا میکنن، اصلا چجوری زندگی میکنن. بذارید بهتون نشون بدم قشنگ. بچه‌ها تو این دوربین گوشی معلوم می‌بینیدش، خیلی عجیبه. این اصلا ماشین رو نیست، اینا بخوام برن بالا برای زندگی اینه که بتونن پیاده روی کنن، چون کوهنوردی کنن برن بالا. بعد برای من سواله که اینا چجوری زندگی میکنن این بالا، خیلی عجیبه. بعد یارو مثلا مزرعه هم کاشته، خب مثلا تو فرض کن آره کلا همینجوریه. اند سرویسی یه ساعت بعد بریم پایین. یه کامیون اومد بچه حواسم، یه کامیون یهو پیچید بغل. همین الان سریع خوب شد اصلا اشاره کرد، تو اشاره که من بهش نگاه کردم و سریع سرعت کم کردم و کش کردم، یعنی خدا شکر نزدیم بهش. و بالاخره مهرانو شهر من. به آقا ما بالاخره رسیدیم به شهر مهران. یس و شهر مهران از همین الان معلومه که خیلی قشنگه. جان اصلا مگه شما غیر از این انتظارشو داشتید؟ خدایش مگه داشتید؟ خب عزیزم وارد شهر من شدی، از الان به بعد هر چیز ببین گوگل بذار کنار، هر چیزی که خواستی من هستم. بپرس مهران مثلا این کجاست، من نگاه میکنم بهت میگم، کاری نداری، این شهر خودمه. پس بریم مرکز تفریحشو بریم. لیتس گو بریم مرکز تفریحش. بعدش خب نه بابا گوگل کیلو چنده بابا، من خودم اینجا یه توکه با گوگلم. اوه کورو وای چقدر قشنگه. ببین خداییش قشنگترین شهری هم که دیدیم همین مهران ها، قبول داری؟ خیلی خوشگله. شهرهایی که اومدیم قشنگ بودن، ما گفته نماند.
خب آقا معرفی میکنم میدون خربار و دست فروشی توی ایتالیا. ببینید بعد میدون خربار دیگه میرن مثلا میوه اینا میخرن، ولی خب میدون خربار نبود، بیشتر دست فروشی بود. بعد ولی اون گوشه پشتش میوه اینام داشت. بعد خیلی جالبه دست فروشی توی ایتالیا. بعد با ماشین میان مثلا جنساشون رو پیاده میکنن میفروشن دیگه، میذارن برای حراج. قشنگ معلومه که شهر تاریخیه. این مجسمه منو مهران قدیم، مهران کبیر بوده. در افسانه ها اومده که مهران کبیر 1500 سال پیش بر شهر مهران فرمانروایی میکرد و روایت شده که تمام ثروتش رو با یه عینک عوض کرده. خاک تو سرت. آقا ما بالاخره رسیدیم به مرکز شهر اینجا و صدای دارکوب میاد. این صدای دارکوبه واسه اینه که اینجا دارن ساخت و ساز میکنن. ببین خیلی باحاله. فکر کنم دارن تونل میسازن. آره خیلی شبیه تونله. دارن تونل میسازن که و اینجا هم کوه، میبینی اون بالا پر از آدمه. اینجا؟ آره میتونیم بریم، مشکل نیست. ولی قبل از اینکه بریم اینجا بریم سمت یه خیابونی که میگن خیلی مشهوره. خیابون داستانش چیه؟ دقیقاً خیابونی که از قدیمی ترین چیزا رو داره. خیابونا بناهای این شهر مهران. این شهر خودم. من اونجا دنیا اومدم تو این خیابون. بعد تو بیمارستان جامون عوض شد. منو بردن ایران. آره یادش بخیر، نینی بودم. چقدر اینجا سرسبز و باحالم هست. یعنی واقعا حسال ایتالیا منو کامل گرفته. این آدما رو ببین تو پارک میشینن. اصلا چنین چیزی تو آلمان نیست که اینجوری برن رو چمن بشینن و برای خودشون راحت باشن. تو آلمان اصلا چنین کاری نمیکنه. پیکنیک اصلا فراموش کن، اصلا نیست، کسی نمیکنه. فقط کم. پلیس ایتالیایی چاکرم. پلیساشون هم خدایش خوش استایلن خیلی. اینم از اون خیابونه که ما بهتون گفتیم. بچه‌ها این خیابونه باید پر از کافه رستوران باشه و بناهای تاریخی. یه ماشین پلیس دیگه هم اونجا سمت راست، یه جیپه. پلیس پایگاه. آره ببین دیگه جای توریستیه، معلومه که امنیتش خوبه، ولی شاید باحاله. شاید خیابونه باحاله. این مال چیزه، مال کلیساست. بریم لباس کلیسا تمش بود. چه خیابون شلوغی هم هست خدایش بچه‌ها. ببینید خیلی خفنه، خیلی خوشگله. خیلی حس خوبی دارم که اینجا. خب آقا ما الان رسیدیم سر چهارراه. نگاه کنید سمت چپ ما اینجوریه، روبرومون اینجوریه، سمت راست ما اینجوریه. اینا هم یه گروهی ان که توریستی ان و ما هم از این سمت اومدیم. خیلی باحاله. اصلا آدم نمیدونم واقعا احساس میکنم آره اومدیم تو دل ایتالیا. قشنگ خیلی باحاله. کدوم ور بریم؟ من نمیدونم. به نظرم این بری بریم. این ور؟ آره. اوکی بچه‌ها اصلا انتخاب کرد گفت این وری بریم، ما هم بریم این ور. این سگم چقدر باحاله. ببینیم که اینجا چه خبره. ایتالیا خیلی استایلشون باحاله. قبول داری؟ بچه‌ها مثلا الان روبرون رو ببینین، اینی که قرمز پوشیده چقدر استایلش خفنه با این سنش. یکی مثلا اینجوری اومدن بیرون، خیلی باحالن. یکی ایتالیایی‌ها یکم ایرانی‌ها. به نظرم استایل این دو تا کشور عالیه. بیا مثلا این سمت راستی رو ببین، دمشون گرم. بچه‌ها خدایش نگاه کنید پاستای اورجینال ایتالیایی سایزش اینا چقدر بزرگه. چیزی هم که اینجا زیاده از این پاستاست. آره اینا بالا شبیه دوچرخن. آره این شبیه چیزه، شبیه چی میگن پاپیون. آره بعد اینجایی که ما اومدیم بچه‌ها خدایش من احساس میکنم اومدم توی فیلم. مثلا تو فیلم‌های جیمز باند جایی هستن که مثلا خیلی اتفاقی بیفته میرن اونجا فیلم بازی میکنن. واقعا احساس میکنم اومدم وارد یه فیلم شدم. خیلی باحاله. انگار مثلا 100 ساله که اینجا بودم. جدی میگم نه اینکه حالا هم اسم من این شهر، بلکه احساس میکنم 100 سال اینجا بودم. این پله‌ها رو نگاه کنید. مثلا این چیزشه، این مرده این پله است. خیلی باحاله جان. قدیمی هم است، با زنجیر بستنش توریستا نرن بالا. بعد اینجا یه دونه کلیساست. این کلیسا هم قدیمیه. خب همین کلیسا معمولا قدیمیه. چقدر خفنه. الان اگه بازی آساسین کرید بود میرفتم اون بالا، از اون بالا میپریدم پایین. از این چیزای گندم. آره وای شطرنج رو ببین، شطرنج 500 یورو. بعد اینجا یه منچ 250 یورو پولشه. چه باحال. حتی باحال که چه ارسام خیلی گرونه. 500 یورو واسه شطرنج. من 500 یورو یه کامپیوتر میخرم آنلاین بازی میکنم. خب کسایی که علاقه دارن که اینطوری بازی کنن میخرن. خب 500 یورو چرا باید پول بدی؟ میری آقا یکم یه چیز حداقل خفن‌تر میگیری با 500 یورو. حرفه‌ای هم شده علاقه داشته. خب میری یه شطرنج خفن‌تر میگیری 500 یورو بدی بابت این. الان اومدیم یه مغازه اینجوری. این ایتالیایی اصله و خیلی باحاله. کاپوچینوشون همه چیشون معلومه که خیلی خفن و قشنگه. کیک میخوای تو؟ من کاپوچینو برمی‌دارم. تو این کیک کدومشو میخوای؟ کدومش؟ مثلا کدومش؟
این ساندویچ کیکه، خیلی باحاله نه؟ بچه ساندویچ کیک. کیک خامه‌ای ها. این همون کیک خامه‌ای تو ایرانه، داخلش مثلا میوه و خامه زیادتر زدن. ای دهن سرویس. این از ما دزدیدهای ایتالیایی‌ها. ما اینجا نوشیدنیمون هم سفارش دادیم. بچه‌ها معرفی میکنم کاپوچینو اصل ایتالیانو. واقعا این کاپوچینو باید اورجینال ایتالیایی باشه. بعد شاید لیوانش قشنگه، لیوان و لوگوشون همه چیشون باحاله. لوگوش خب لوگوی همین مغازه است ولی خب خودش قشنگ نیست. از لیوان که نه، فنجان دعواش خیلی باحاله. ولی بریم تست کنیم ببینیم که کاپوچینو اورجینال ایتالیایی چجوریه. بد نیست ولی با جای دیگه هم هیچ فرقی نداره. تو هم تست کن نظره ببین. میشه گفت خوبه ولی خب مثلا تو این کیفیت جای دیگه هم گیر میاد. خوبه؟ آره خوبه بچه. از 1 تا 10 من بهش 8 میدم. من 9 میدم. باحاله. ایول. فقط کنجکاوم ببینم که پیتزاشون چطوریه. آقا ما اومدیم روی پل خیلی قدیمی توی شهر مهران و جالبه بدونید که این پلی که الان ما روش وایسادیم از سال 730 میلادی، ما الان سال 2025 ولی از سال 730 میلادی این پل درست شده بوده و یکی از قدیمی ترین پل‌های شناخته شده است و خیلی بالا. از این زیر هم رودخونه داره رد میشه و از سال 1400 فکر کنم 30 هم بوده که میگن آب آشامیدنیشون رو دیگه میومدن از اینجا برمی داشتن. حالا چیزی که من خوندم همین الان از همین جایی که ما ایستادیم بچه‌ها نگاه کنید، رودخونه اون پشت کوه، اینجا یه قلعه قدیمی و یه ساختمان قدیمی. به به. آره یه خونه هم دقیقاً هم اینجاست. اون کسی که خونش اینجاست من حدس میزنم دیگه مولتی میلیاردره. حتی میلیاردر که مولتی میلیونره دیگه. یعنی همین خونه رو زیر 2 میلیون یورو نمیفروشه. اینم از زاویه این ور. من واقعا ببین مهران یه شهری بود که خیلی کوچیک بود ولی به نظر من قشنگترین شهر کوچیکی بود که تو زندگیم دیده بودم. ببین من از وقتی که تو ایران بودم اسم مهران رو شنیده بودم ولی هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم که یک روز پاشم بیام تو شهر مهران، تو شهری که هم اسم منه. آره دیگه. الان منم داخل مهران. یه چیز به دوستام زنگ میزنم بعد مسخرهشون میکنم، میگم من مهرانم، میگم ما میدونیم مهرانیم، میگم بابا من مهرانم. دهنشون رو سرویس کردم بچه‌ها. الان من واقعا مهرانم. تو هم مهرانی دیگه؟ آره. الان کجایی؟ مهران. بعد بگید من مهرانم. من مهرانم. آره. زنگ بزنیم ملت رو ایسکا کنیم. اسکلم دیگه. واو، آبش هم چقدر شفاف و خفنه. بچه این آب مخصوص شناست. البته اگه اینجا بپرم تو آب بخوام برای شنا اون ور در میام. شاید هم اصلا برم چی میگم سوئیس در بیام دیگه. رودخونه میبره آدمو ولی خیلی باحاله. چه باد خنکی هم میاد. من به مهران 10 از 10 میدم. نظر شما چیه؟ خداییش مهران که اینقدر قشنگ باشه معلومه شهرش هم زیباست. اینجا جای چی خالیه؟ هندونه با خیلیون و چی میگن؟ یه چادر مسافرتی این بغل. واقعا خیلی قشنگه. این آب از اینجا میره اون تو. دلیل اینه که این بغل یه کانال زدن و من الان فهمیدم دلیلش بچه‌ها اینه که این کانال اینجا رو به این دلیل زدن که کسایی که از اینجا پیاده روی میکنن مثلا همچنان دید به آب داشته باشن. توجهی؟ چون این وسط کلا درخته. یعنی اومدن اینم زدن که بچه‌ها همچنان بتونن مثلا آدمایی که پیاده روی میکنن این آبشار رو ببینن و لذت ببرن. بیافتی تو این آب دیگه پیدا نمیشه. اونجا اگه بیفته آب میبرته. تمام. وای چه پل قشنگی. آقا هر جا که میریم یه جا از یه جا قشنگتره. به خدا بیا اینجا زندگی کنیم. چی آلمان؟ پایتم. بچه‌ها آدم واقعا باید اینجا زندگی کنه. وای بچه‌ها من الان اینجا رو که دیدم عاشق این یه تیکه شدم. چقدر قشنگه. بغل همین که رودخونه آدم میتونه راحت برای خودش بره بشینه و چی میدونم. کاش یه پتو هم راهمون بود. یعنی یه پتو همینجا مینداختم یه چرت میزدم برای خودم. خیلی حال میده. با صدای آب و آبشار خیلی خفنه. ولی
ولی فکر کنم پایین نمیشه رفت. نه متاسفانه بستنش. آقا به خدا نظر واقعی ما دارم میگم، خفن ترین شهری که خب البته شهر کوچیک، شهر بزرگ نه، شهر کوچیک که تو زندگیم دیدم همین مهرانه. به خدا خیلی باحاله. یا دوباره کافه بغل رودخونه. بچه‌ها دارن بازی میکنن. دمشون گرم، واقعا دمشون گرم. اصلا زنده شون، روحی هم باز شد خدایش. درخت نخل اینجا چیکار میکنه؟ البته از این نخلای دکوری بدون میوه است. ببین دریاچه داری، رودخونه داری، آب طبیعی که از دل کوه میاد داری، مورد علاقه آره کوه داری، تا جایی که بخوای کافه رستوران داری. بعد زبانشون هم ایتالیایی آلمانیه، این هم ایتالیایی صحبت هم آلمانی. پیرم که شدی از خودتو خونه دلت گرفت بیا صندلی گذاشتن، آفرین مثل اصلا همینجوری میشینی نگاه به طبیعت میکنه. که چی از این بهتر؟ خدایی چی از این بهتر؟ یکم با عسل اینجا نشستیم و با صدای آب ریلکس کردیم و کم کم راه افتادیم سمت پیتزایی. آقا ما الان اومدیم روی بام مهران. بچه‌ها اینجا همه جاش جان عجب تابلوی قشنگی مال هتل بود. بچه‌ها اینا همه جا باغ دارن. خیلی برای من جذابه، خیلی برای من جالبه. بعد مثلا ما الان از کنار یه باغ آلو و یه باغ سیب رد شدیم. سمت راستمون بود دیگه، تا من فیلم بگیرم دیر شد. وای چه ساختمون قشنگی سمت چپ منه. چقدر قشنگه اینجا هتله. آره امکانش از خیلی باحاله. اصلا باورم نمیشه. نگاه کنید بچه‌ها سمت راستم دوباره باغه. نگاه کنید دوباره، فکر کنم این باغ آلو بود، معلوم نیست. یه میوه‌ای دارن ولی معلوم نیست که چه میوه‌ایه. این جلوتر هم دوباره باغه، صلیب. اینجا هم یه دونه باغ. خیلی اینجا باغ هست، نه همشون باغه. بعد خیلی برام جالبه، خیلی برام جالبه. همه چیز دارن، خوش به حالشون، دمشون گرم. یه خونه اگه همینجا برای فروش باشه به اندازه حالا این سه تا خونه‌ای که من توی برلین دارم، من حاضرم اون سه تا خونه رو بفروشم، بیام اینجا یه خونه بخریم ویلایی، تا آخر عمر زندگی کنیم. به خدا آدم جیبش پول باشه، خونه هم از خودش داشته باشه، دیگه چی میخواد؟ بهترین زندگی رو میشه اینجا کرد. بیا دوباره یه باغ دیگه، یعنی مردم اینجا عاشق باغن. بچه‌ها الان هم داریم میریم رستوران پیتزاقه عادی. بعد شنیدم که اونجا خیلی پیتزاهاشون خوشمزه است. فکر کنم همینجا باید باشه. آره اینجا سمت اینه پیتزا عادی. نه بعدیه، اینه. آره پیتزاقه عادی. ببینم چه پارکینگ داره. نمیدونم اینجا میشه پارک کردی یا نه، ولی همینجوری اومدم اینجا پارک کردم. فکر نکنم چیزی بگن، بذارم اینجا پارک کنیم دیگه. حالا تهش میاد میگه آقا بیا لگنتو بردار. بریم تست کنیم ببینیم که پیتزای اوریجینال ایتالیایی، پیتزایی که میگن ایتالیا ساخته، اون بهتره یا پیتزای ایرانی. خب آقا ما همین الان پرسیدیم رستوران عادی پشت سر ما، میگه ما اینترنت نداریم، با کارت الان نمیشه حساب کرد. بعد من تو گوگل هم خوندم مثل اینکه 3 و 6 ستاره داشت. بعد این رستوران رو چت جی پی تی به ما معرفی کرده بود، اگه پیتزای خوب میخوای بیا اینجا، ولی عجیبه فقط 3 و 6 ستاره داشت. من اینو چک نکرده بودم، من به چت جی پی تی اعتماد کرده بودم. من به تو اعتماد کرده بودم چت جی پی تی، تو کلاه سر من گذاشتی. حالا فراز سرتون. اینجا تا جایی که دلتون بخواد رستوران هست و لیتس گو به سمت یه رستوران دیگه. این جاده و رستورانای اطرافش منو یاد جاده چالوس انداخت. یادم اونجا هم دقیقاً همینطوری چپ و راست پر از رستوران بود. خب آقا ما ماشین همین الان پارک هم کردیم. بعد این چه ماشین قشنگه این بغل. نه نمیدونم چه ماشینیه، لوگوی لانسیا من تا حالا نشنیدم چه همچین ماشینی اصلا نمیدونم چی هست. اگه شما میدونید برام توی کامنت بنویسید. اینجا میدونه مازراتی داریم، مازراتی خوشگل. بعد خیلی باحاله اینجا، همه خونه‌ها ویلایی ان و همشون هم باغ انگور دارن، یعنی تو حیات خونه‌شون انگور می‌کنن. خیلی باحاله. بعد این رستورانی که ما می‌خوایم بریم دقیقاً اینجاست. خب میگن خیلی رستوران باحالیه. بچه‌ها بیش از 1000 نفر امتیازدهی کردن توی گوگل برای این رستوران و بیش از 4 ستاره داره. ببین دیگه پیتزای اوریجینال اینجا میشه خورد، جای دیگه نمیشه. فقط اینجا. اینم از رستوران. واسه اینو قیمتاشون چجوریه؟ بیا مثلا پیتزا رو اینجا زده، پیتزاشون از 10 یورو شروع میشه. به نظرم قیمتاشون هم عالیه، به نظر من خیلی خوبه. بعد امروز هم از ساعت 5 باز میکنن، الانم ساعت 5 بریم و نهار یا همون شامونو بخوریم. برای اینا میشه شام، برای ما میشه نهار. خب آقا ما تصمیممون رو گرفتیم، ما میخوایم دقیقاً اینجا بشینیم. بعد سایبونش هم اینجوریه، برگیه. چون این برگ کدوم گیاهه؟ میدونید بچه‌ها منو یاد شیراز میندازه. شیراز هم بعضی وقتا تو بعضی از خیابونا که میرفتیم مثلا عفیف آباد اینا، معمولا باباشون اینجوری بود، یا اینکه چه میگم مثلا تو حیاط خونه‌شون از این جور سایبونا داشتن. خیلی باحاله، خیلی خفنه.
مطمئنم اینجا ما بهترین پیتزای ایتالیا رو میخوریم و خیلی برام سواله که این پیتزا بهتره پیتزایی که تو ایران هست. خب آقا پیتزای ما هم رسید به دستمون. بچه‌ها معرفی میکنم پیتزای اوریجینال ایتالیایی. آقا نونش خیلی باریکه. پیتزای اوریجینال معمولا نونشون خیلی باریکن. سسو کم میزنن. بعد حالا یه مقدار گوشت این بالا گذاشته، ماهی و یه مقدار کوچیکی هم سس. میبینید یعنی در حدی که من با انگشتم الان رسیدیم به کف پیتزا. این نون کف پیتزاست. بعد اصلا پیتزایی که سفارش داده با پنیر موتزارلاست، گورجه و بدون گوشته. فکر می‌کنم خوشمزه باشه ولی به پیتزا ایرانی نمیره. اصلا نمیره ولی سایزش خوبه. سایزش بلند بزرگه. ولی پیتزا ایرانی اصلا بلندش می‌کنی مثلا 1 کیلوه. این خیلی سبکه نسبت به اون. با اینکه بزرگه خیلی سبکه. پیتزا ایرانی اصلا 1 کیلو پیتزا میذارن جلو. بعد پیتزا هم نمیبرن. چاقو و چنگال میارن که خودتون ببرید. پیتزا رو اینا میان با چنگال میخورن. من نمیدونم کی پیتزا رو با چنگال میخوره. بچه‌ها نگاه چقدر نونش باریکه. مثل نون قشنگ. انگار نون و روش مثلا سس مالیدی یا حالا 4 تا گوشت و پنیرم. ببین طعمش یه ذره ترده. اون تولیه رو دوست دارم. شوریش به اندازه است، خوشمزه است. خیلی پیتزا خوشمزه نسبت به پیتزایی که تو آلمان خوردم خیلی خوبه ولی به نظرم به پای پیتزا ایران نمیرسه. پیتزا ایران خیلی بهتره. توش ماهی داره؟ وای ماهی هم داره. آره. من اصلا دوست دارم. همین الان حس به کردم. پای پیتزا ایران نمیرسه اصلا پیتزا ایران بلندش که میکنه پنیره که کش میاد واه اشتهاتو باز میکنه. این ولی نه. مطمئنم که این پیتزا به پیتزای ایرانی نمیرسه و من اینطوری که تو خوردی فکر نمی‌کنم خوشم بیاد. حالا یه تست بزنم. چقدر نونش خشکه. ببین چطوره. بیشتر آبه. مثلا انگار سوپه. می‌بینید؟ ماجا خودش انگار سوپه. پیتزا ایرانی از 10 این از 10 4. من میگم این از 10 6 ولی پیتزا ایرانی واقعا از 10 10. بچه‌ها واقعا جدی میگیم یعنی من خودم خیلی پیتزا ایرانی خوردم. حتی تو برلین هم مغازه ایرانی زیاد است که پیتزا ایرانی میزنن. خودم زیاد خوردم ولی واقعا یعنی امتیازی که میدن دلیه. امتیازی که میدن واقعا دلیه. من اون موقعم که ایران بودم 12 سال پیشم پیتزا می‌خوردم. اصلا عالی بود. ولی امتیازی که میدن واقعا دلیه. واقعا پیتزا ایتالیا اینجوری که باید خوب نیست. بچه‌ها ما پیتزا ایتالیایی رو با پیتزا ایرانی هم مقایسه کردیم. حالا بریم راجع به امنیت صحبت کنیم. آقا اینجا یه خونه‌ایه که پشت این خونه هم باغ دارن. یعنی این باغ مخصوص همیناست. بچه‌ها باغ اینا باغ گیلاسه. بعد اینجا اومدن گیلاسا رو گذاشتن برای فروش. نگاه کن اینجا شما پول میریزید داخلش. نگاه کن داخلش باید پر پول باشه و کیسه ها هم بسته‌بندی کردن. اینجا این 1 کیلویی 500 گرمی میگه 500 گرمی 4.5 یورو، 1 کیلویی 9 یورو. شما یک کیسه برمی‌داری، پولو می‌ذاری این داخل و میری. به همین آسونی. یعنی میان گیلاس میفروشن ولی هیچ کس هم اینجا وای نستاده که بخواد ازتون پول بگیره. خودتون پولو میذارید و میرید دیگه. خیلی جالبه. خیلی به هم اعتماد دارن. واقعا دمشون گرم. خیلی به هم اعتماد دارن. آقا آره امنیتش هم بالاست. ما که عاشق شهر مهران توی ایتالیا شدیم. ببین مهران‌ها مشتی‌ان. چه شهرش چه انسانش. نظر شما راجع به اینجا چیه؟ شیطون میگه اینجا خونه بخریم بیایم همینجا زندگی کنیم بیایم. اصلا از آلمان بزنیم بیرون. به نظر شما ایده خوبیه یا نه؟ نظراتتون رو برامون توی کامنت‌ها بنویسید و مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. کانال منم دنبال کنید تا ویدیوی دیگه رو از دست ندید. و تا یه ویدیوی دیگه بای بای. براتون آرزو میکنم که حداقل یه بارم که شده به این شهر زیبا بیایید.